از بجاشتن صدها خانواده از مناطق کندیر و تاگابدار ولسوالی گیزاب دایکندی بیشتر از دو هفته میگذرد و این خانواده ها از عدم دسترسی به مواد غذایی و سرپناه شکایت دارند. آرشتگان گیزاب میگن در این شبها نه نانی برای خوردن دارد و نه البساجات برای زنده ماندن. آنان میفتن تمام دار ندارشان به جا ماندن و در این شبهای سرد پاییزی تا صبح بیدارند. ما در این منطقه پیدا شدیم که ما ماجیر شدیم، ماجیر وار آقایی که خدایم ندارم یعنی پلاس کنم سرگو داده اینی را تای پای خود کدم اینه من دیده دیده افتیم. این گرد بار تایمی ها کرمگار نوسا و بچه و خیلوالایش منره؟ بله، اینی ها نوسا و اینی ها بچه های ما آقای اینی ها از ولسوالی گیزاو بودید، ولسوالی گیزاو منطقه سر تگاودار وارگره؟ آره، باره چند خانه بودید امزی وارگ؟ چیل خانه آقا دوار بودید یعنی ایتر آوازه بگم، 800 خانه، 700 خانه مهاجر شده از تگاودار و لورشه و وارگ واقعیت داره؟ بله، بله، بله گندوم هایش منه گود برده، گندوم هم برده؟ گندوم هم برده، بله، گندوم هم برده آقا یعنی این اینجا آمده اینی نوسا و بچیچا و آقا این خانم ها همه با گفته آرشتگان گیزا فرزندانشان به دلیل عدم دسترسی به مواد غذایی و لباس‌های گرم زمستانه در حال تلف شدن قرار دارند. آنان از نهادهای کمک‌رسان ملی و بین‌المللی خواهان توزیع کمک و فراهم آوری سرپناه هستند. جای از ما از ورق بود منطقه لورشه و تگودار نزدیک 700-800 خانه را کوچ داده. در قریه ورق مو زندگی می‌کنه 40 خانه ای همزی سیدای ورق از ولسوالی گیزا وره؟ آره. اینا لینگیم تر ماجیر آمده تمام گندم مندم و تمام کشت و کار و مال گاو مپک من در شب زمستو در اینجا آمده جایم نداری اینی تر شدی ما. خب بسیار خوب بسیار خوب. گندم شما کی برد؟ گندم مونا امو زهر خان تاو داد که گندم رو برده نمتنن. خب بسیار تمام خوب بسیار. جوری موری و گندم مندم و پک در جای مومن ایتر ما شنده میگه گاو مال شما در تلف شده از بین رفته مرده واقعیت داره اینا؟ تمام گاو مال و خروف المرغ فق د پشت قتل شد مردم نصف شم تا بالا کجا جاشت پشت. بیجشتگان از نحوه برخورد امارت اسلامی و افراد از دخل قضایا شکایت داشته و این عمل کرده اونها را با دور از اسلامیت و انسانیت بیان میکنن. سین حالا ماجیری اینم تا در بدر خاک بسار اینم تا کشت و کار مومن زندگی مو در بدر شد نه گاو من در مو نه مال من پاک هر کسا نصف بای لانه میسد پاک اله دادی پاک در بدر کرد ما نه اینو میتر نیست بکوید مومن نیست پیرا نه او دانه تنیسی اینو میتر در بدر آمده اینو میزی نه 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 آوا اینو میزی دشت خوشک تو آشده که از خدا سابه یعنی شو آوا از گوشه مر ده اینجی آواری وان از گومی دنیا ده خر میاری یک رسه بگر امورا بس که چای مو یک ده خر یک چمچه ها میاره دیگه چیز میز درد برای خورده نه؟ نه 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 بخواست مسلمانو در مگای رایم نگای نمونه اونو در امیدی تیر مونم دست که چای مونم در گوشنه کشنه هستی دیگه چیزایشو پک من در دیگه ری؟ ری ری تمام کشت و کار مومن زندگی مومن اونو در تای خانه مومن در پک در بدر شدی مو جای مو از ورسالی گزی و از ملک تگودار ورد چرا فرار کردید؟ چرا مهاجر شدید؟ ما نه دزور مهاجر کرد گفت که بره دزمی ما مهاجر شده گندم تمام زندگی من اما دستاد ما دو شون روز در کو گشنه تشنه خانه اولاده آنان هشدار میدن اگر به بیجاشتگان به زودی توجه صورت نگیرد با فرارستن فصل سرما فاجعه انسانی رو خواهد داد. این آرشتگان در کوها و در راه های مناطق شاغلجه درمی، پیرنجیر، زین و بعض ساحات لورشه و مسکن گزینشتن و اکثر آنان چادری برای سرپناه و البساجات برای دوام زندگی ندارند. طبق آمارهای غیر رسمی بیش از 400 خانواده از مناطق کندیر و تگابدار ولسوالی گیزاب دایکندی بر اثر دعوای حقوق زمین توسط خوانین و پشتونها با همکاری امارت اسلامی مجبور به کوچ اجباری شدند. گرچند با تاریخ 5 میزان سال روان صدق الله عابد قمندان امنی دایکندی از توقف کوج اجباری و پیگیری قضایای دعوای حقوق زمین میان مردم دایکندی خبر داد و تاکید ورز تا مساعد نشتن آب و هوا و فعال سازی دارات عدلی و قضایی پیگیری دعوای زمین معطل میباشد. اما به نظر میرسد یک تعداد هنوز هم از این دعاوی دست نکشته و با ارتباطات شخصی که دارند دست به آزار مردم میزنند.